این عصاره مقوی برای تقویت افراد ضعیف، کسایی که عمل جراحی کردن، بچه‌ها و حتی سرماخوردگی معجزه میکنه. ممنون میشم دکمه سابسکرایب رو هم بزنید و یکی از دوستان و همراهان همیشگی اکوکوک باشید. 2 شیشه تمیز و نشکن لازم داریم که توی یکیش بلدرچین و تو اون یکی ماهیچه میذاریم. به هر شیشه نصف پیاز برش خورده، 1 حبه سیر، مقداری نخود، هویج خرد شده، کمی جعفری تازه، نصف قاشق چایخوری نمک، 1/4 قاشق چایخوری پودر زعفرون، 4 قاشق غذاخوری آب جوش اضافه میکنیم. در شیشه رو محکم میبندیم. توی یه قابلمه بزرگ آب رو جوش میاریم. شیشه رو داخلش میذاریم. در قابلمه رو میبندیم. حرارت متوسط باشه. اگه آب قابلمه کم شد میتونیم آب گرم کم کم اضافه کنیم. بعد از 7 ساعت عصاره دلپذیرمون آماده و کاملا پخته شده. گوشت بلدرچین و ماهیچه اینجوری خیلی خوب میپزه و لذیذه. هرچی از خاصیت این عصاره بگم کم گفتم. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. و در آخر یادتون باشه که سابسکرایب شما عزیزان باعث میشه تا بتونیم ویدیوهای بهتر و با کیفیت تری تهیه کنیم.